الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السادس ربع. السادس ربع. ششم از حروف جاره چیه؟ ربع. ششم از حروف جاره ربع. و هی للتقلیله. و هی للتقلیله. هی ضمیری که برمیگرده به ربع. یعنی و اون ربع به معنای چیز خیلی؟ کلام. و اون ربع معنای چیه؟ کلام. خود تقلیل معنای چیه؟ کلام. ربع یک جایی که ربع استعمال میشه، ربع یعنی مطلب فارسیش میشه کم است. ربع یعنی کم است. و لها صدر کلامه. و لها صدر کلامه. و لها صدر کلامه. و لها صدر کلامه. لا معناش میشه برای ها باز برمیگرده به ربع. یعنی و برای اون ربع از صدر کلام. یعنی برای اون ربع صدر کلام. و لها صدر کلامه و برای اون ربع از صدر کلام. و برای اون ربع صدر کلام. صدر کلام یعنی چی؟ در اول کلام. اول جمله. صدر کلام یعنی اول جمله. یک معنای ششم از حروف جاره چیز خیلی؟ ربع. دو معنای ربع چیز خیلی؟ کلام. یعنی برای تقلیل یعنی کم. ولی هر اسمی که داخل شد رقم دی 5 دانه دیگه حروف جاره اسم بعد از خود چی؟ اولین ویژگی ربعیه که ربع در صدر کلامه یعنی چی؟ در اول در اول صف گابی عباس در اول صف و تختص به اسم نکیرة موصوفة على الأصح و اختصاص داده می شود به اسم نکیره موصوفه و اختصاص داده می شود به اسم نکیره موصوفه بنا بر قول صحیح تر. تر شما کم بگید. بنا بر قول آفرین. صحیح شد یا نه؟ مثل چیز خیلی مثل رب رجل کریم لقیتوه. رب از حروف بله رجلین داخلش در رجلین را رب در صدر کلام است یا نه؟ بله اسم نکره داخلش یا نه؟ رجلین نکره ما موصوفه است یا نه؟ کریم صفت برای رجل است یا نه؟ چکم مردی با کرامت چکم مرد بزرگوار را لقیتو ملاقات کردم من. لقیتو چی سیغه؟ متکلم فعل ثلاثی لقیا لقیا و قد تدخل و گاه داخل می شود. حیاد تحت تدخل مستتر برمیگرده به و گاه داخل می شود اون ربع بر ضمیر مبهم که بیان شده است. ضمیر مبهم به نکیره منصوبه. منظور از بیان این مطلب چی گفته شده؟ توضیح داده شده. صحیح؟ نه خب سمجھاوش در توسط چی؟ نکیره منصوبه. مثل ربه رجلان. ربه اینجا بله ضمیر داخل شده یا نه؟ ضمیر مبهم است یا نه؟ این ضمیر که از توسط رجلان توضیح داده شده. بیان شده یعنی توضیح داده شده. فهمیدی؟